حتما شما هم خیلی شنیدین که به ما چه که ما تو سوریه ایم، به ما چه که داریم هزینه میدیم برای محور مقاومت، چرا ما کمک میکنیم به اونا پیروز بشن، ببازن، به ما چه ارتباطی داره؟ هنری کیسینجر مشاور امنیت ملی آمریکا و وزیر امور خارجه در زمان ریچارد نیکسون بود که توی تصمیمات داخلی و خارجی آمریکا نقش خیلی موثری داشت. حتی اینو بگم که در اعلام استقلال کشور بنگلادش از پاکستان هم نقش داشته و خیلی جاهای دیگه. تماما مدعی این بوده که دنبال منافع ملی آمریکاست و نظریات و تلاش در اون چارچوبه. خب یه صحبتی رو در سن 94 سالگی کرده بوده، از کمربند شیعی تا امپراتوری ایران باستان. کیسینجر سوالی رو مطرح میکنه، میگه که عزم نابودی داعش در خاورمیانه وجود داره و این به وسیله ائتلاف اهل سنت نابود میشه یا به وسیله ایران شیعی. و سوال به خاطر این مطرح شده که در جواب میگه اگر که هر کدوم از اینها قلمرو داعش رو به ارث ببره میتونه امپراتوریشو احیا بکنه. کیسینجر معتقد بود که اگر قلمرو داعش توسط سپاه پاسداران ایران یا نیروهای شیعه آموزش دیده و هدایت شده توسط ایران اشغال شود، در نتیجه میتواند به ظهور یک کمربند سرزمینی منجر شود که از تهران تا بیروت را در بر میگیرد که میتواند نشان دهنده ظهور یک امپراتوری رادیکال ایرانی باشد. در ادامه ببینیم درگیری با داعش قابل کنترل تر از رویارویی با ایرانه. هنری کیسینجر در نوامبر 2016 گفته بود که بزرگترین چالش پیش روی خاورمیانه تسلط بالقوه ایران بر منطقه است. ایرانی که توامان هم یک امپراتوری است و هم جواری. بعد ما یه سری ساده‌لوح داریم که فکر میکنن اگر ما پرچم آتش نزنیم مثل زیبا کلام یا پامون رو نذاریم رو پرچم یا نگیم مرگ بر آمریکا، اونا با ما کاری ندارن. اونا اصلا دنبال منافع خودشون نیستن، نگاه عمیق به مسائل ایران ندارن، جایگاه ایران رو در منطقه نمیشناسن و به خاطر این ما رو تحریم کردن که ما میگیم مرگ بر آمریکا. ولی اونا دیگه مشکلی دیگه با ما ندارن که. اما هنری کیسینجر میگه که ما از ملت ایران میخواهیم که واضح گفته شود که آمریکا با گسترش سرزمین ایران مخالفه و مرزهای استراتژیک ایران نباید گسترش پیدا بکنه. قلمرو تحت حکومت ایران نباید گسترش پیدا بکنه. چرا؟ و آنچه از ایرانیان می‌خواهیم این است که مانند یک ملت عمل بکنن. سرتون تو کار خودتون باشه. چیکار دارین بقیه جا چی میگذره؟ چیکار دارین اسرائیل میبره یا میبازه؟ چیکار دارین غزه میبره یا میبازه؟ اصلا شما دنبال امپراتوری واسه چی؟ شما به اقتصاد در و داغون خودتون برسین. چیکار این کارو دارین؟ بقیه‌شو بسپارین با آمریکا و منافع ملی آمریکا. کیسینجر نه تنها از کمربندها بلکه از امپراتوری‌های ایرانی سخن به میان آورده. اون سال 2014 میلادی در مصاحبه با رادیوی عمومی ملی آمریکا NPR گفت که ایران برای ایالات متحده مشکلی بزرگتر از داعش است. کیسینجر گفت یک نوع کمربند شیعی از تهران تا بغداد و بیروت به وجود آمده است. این به ایران این فرصت را میدهد که امپراتوری ایران باستان را این بار با برچسب شیعه بازسازی کند. الان قشنگ فکر کنم مشخصه وقتی این سرنخ‌ها رو میگیریم میرسیم به کجا. اینکه چرا ما در سوریه هستیم، اینکه سوال میکنن چرا ما باید در سوریه باشیم، چرا باید به محور مقاومت کمک کنیم. پولای ایرانو برداشتین داریم میبینیم میریزین تو سر مثلا محور مقاومت. میبینین که واقعیت‌ها رو خودشون میدونن ولی یه کاری میکنن که ملت از حاکمیت جدا بشه. که چی؟ که دیدگاه‌های ملت متضاد با دیدگاه‌های حاکمیتی بشه و به سطح پایین‌تر نزول پیدا کنه، به سطح اقتصادی، به سطح فرهنگی بیاد در این حد بیاد پایین‌تر و اون نگاه ایدئال رو از دست بده.